با سلام. توی ویدیو تصمیم داریم تعویض رم دستگاه ASUS UX 561 UN را آموزش بدیم. برای این کار دستگاه باید خاموش باشه و باتریمون از دستگاه خارج کنیم. در صورتی که باتری رو دستگاه باشه، برق داخل مادربردمون وجود داره و ممکنه به دستگاهمون آسیب برسونه. خب برای این کار دستگاهمون رو برمیگردونیم و شروع میکنیم به باز کردن پیچای قاب کف دستگاه. موقع باز کردن پیچان به اونا دقت کنین، چون پیچ کوتاه و بلند زیاد داره و اگر موقع بستن اونا رو اشتباه ببندین ممکنه که قاب سی دستگاه رو سوراخ کنه. خب رم این مدل دستگاهی که داریم باز میکنیم رم DDR4 هستش که در پایین ویدیو هم نحوه خرید این کالا رو توضیح دادیم. خب بعد باز کردن پیچا با استفاده از ابزار شروع میکنیم به باز کردن قاب کف دستگاه. موقع باز کردن قابم فشار بیش از حد ندید، چون ممکنه قابای دستگاهمون بشکنه و اگر دیدین که قاب دستگاهمون ترک شکستگی داره مراقب باز شدن قابمون باشیم، چون ممکنه ترک شکستگی قابمون بیشتر بشه و اگر این اتفاق افتاد میتونید مدل قاب دستگاه رو تو گوگل سرچ کنید. مثلا مدل قاب همین دستگاه قاب دی ASUS UX 561 UN، این کالا رو سرچ کنید، اونو تهیه کنید و ازش استفاده کنید و به این صورت قاب کف رو جدا میکنیم. خب بعد باز کردن قاب کف دستگاهمون رم ما در این قسمت قرار داره که قبل باز کردن رم ابتدا سوکت باتری رو از مادربرد جدا میکنیم به این صورت و با استفاده از ابزار این درپوش فلزی رو جدا میکنیم به این صورت و با فشار دست زبونای رم رو آزاد میکنیم و رم رو از دستگاه خارج میکنیم. برای جا زدن دوباره رم اونو داخل شیار قرار میدیم و اونو به سمت پایین فشار میدیم به این صورت. ما الان میتونیم رم جدیدمون رو جایگزین کنیم. حالا برای آشنایی با نحوه خرید این کالا به ادامه ویدیو توجه کنید. برای خرید این کالا میتونید به آدرس www.iranfso.com مراجعه کنید و یا عبارت کامپیوتر افق رو به صورت فارسی در مرورگرتون جستجو کنید. بعد این کالا رو خریداری کنید.